ببینید برای رفع این شبهه که بعضی میگن اینا طلا نیستش و طلای تقلبی یا اکریل، بهترین رسانه ها طلاست. تو کل رسانه ها و فلزات بهترین چیز طلاست. ما یه آزمایشی میکنیم واسه اینکه ما یه دیود رو وصل کردیم به آداپتور که برق رو انتقال بده. ببینید این طلاست. ما تو پلاتین داریم، طلا داریم، مزبوط مختلف هر لیوانای عادی. این وقتی که اتصال رو فاز رو وصل میکنیم به جنس پلاتین، طلا و پلاتین، این دیود باید روشن بشه. اگه تقلبی باشه نباید روشن بشه. ببینید حتی پلاتین، این دیود پلاتین و این ظروف های مختلف. حتی با فاصله. پس می‌بینیم اینا طلای اصله و با یه فرایندی طلای مایع است در کوره پخته میشه با 550-60 درجه به حرارت و میشه این جنس زیبا و ارزشمند. بازم معذوران می‌کنم. حتی ظروف پلاتین. انشاءالله واسه مفید